رازگشایی از معمای مردان نمکی در زنجان. یک معدن نمک در زنجان مردانی را با کوله بار سفری بی سرانجام به دنیای ما وارد کرد و ما را به دنیای گذشته برد. مردان نمکی زنجان که انواع آلات و ابزار و وسایل را با خود به همراه داشتند، از گذشته نزدیک به 1700 تا 2800 سال پیش به دنیای ما آمدند تا ما را با بخشی از زندگی خود آشنا کنند. در زمستان سال 1372 در منطقه چهرآباد استان زنجان یک معدن نمک دری تازه از گذشته به روی باستانشناسان باز کرد. این معدن که 1350 متر ارتفاع آن از سطح دریا است و تا روستای همزلو 1 کیلومتر فاصله دارد و در 75 کیلومتری زنجان است، در این سال بهره برداری نمک در معدن به شکل سنتی و با ابزارهای ابتدایی صورت گرفت. اما در همین زمان یک شرکت دیگر که مسئولیت بهره برداری از این معدن نمک را به عهده داشت، با ماشین‌آلات و ابزار مکانیکی به جان قسمت‌های مختلف معدن افتاد. اما سرگذشت غم‌انگیز مردان نمکی چه شد؟ سرنوشت مردمان نمکی خیلی غم‌انگیز بود که در چنین شرایطی غریبانه و با سر و دست شکسته و تنی رنجور و آزرده به دنیای ما راه پیدا کردند. شاید آرزو می کردن که هیچ وقت دیده نمی شدن، تا لااقل فقط جور زمانه و ناشناختگی را تحمل می کردن تا اینکه تن زخمی و تکه پاره شده داشته باشن. طبق بررسی ها و نظرات باستانشناسان و مورخان از این مردان نمکی، 3 مرد به دوره طلایی تاریخ ایران یعنی به زمان هخامنشیان تعلق داشتند. همچنین محققان تبار 2 مرد نمکی دیگر را از دوره ساسانیان دانسته و معتقدند که به اواخر دوره حکومت ساسانیان تعلق دارد. اولین مرد کشف شده مرد چکمه پوش بود. این مرد که 1 ساق پایش داخل چکمه چرمی است و همراهش 1 عدد قلاب سنگ، 1 شلوار کوتاه، 3 قبضه چاقو، 1 شی که جنسش نقره است، 1 عدد گردو، قطعه هایی از تناب که جنس آنها از چرم است، قطعه های سفالین، سنگساب و چند تکه پارچه نقشدار و مقداری قطعات خرد شده استخوان به دست آمده است. البته با توجه به باقی آثار و اشیاء همراه او معتقدند که او یا از جنگ فرار کرده یا اینکه از محل زندگی خود در حال فرار بوده و به این غار برای استراحت آمده، اما روزگار مجال استفاده از آن جواهرات و اشیاء را به او نداده و همانجا به خواب ابدی فرو رفته. دومین مرد مرد میانسالی است که با حدود 180 سانتی متر قد بر اثر ریزش سقف و دیوارهای تونل جان خود را از دست داده است. مرد نمکی دیگر مرد چند تکه. جسد این مرد بیچاره که یکی از مردان نمکی است به صورت تکه تکه و متلاشی شده کشف شد. مطمئنم یکی از آرزوهای بزرگ زندگیش این بود که کاش هیچ وقت بعد از مرگ دست هیچ انسانی به او نمی رسید. اما این فقط یک آرزو بود و بس. مجموعه این مرد چند تکه شامل بقایای استخوان‌های او و لباس اوست. یکی دیگر از مردان نمکی مردی بود که جسد کامل و سالم‌تری داشت. این جسد مومیایی شده و به پسر جوان حدوداً 16 ساله‌ای تعلق داشت. با 170 تا 175 سانتی متر قد و در گوش‌هایش حلقه فلزی دارد با موهای کوتاه و خرمایی رنگ. همراهش چاقوی فلزی دست استخوانی در غلافی از جنس چرم و 2 کوزه کوچک سفالین بود. این مومیایی طبیعی بر تنش لباس کامل دارد که این لباس شامل 1 شلوار، بالا پوش بلند و کفشی از جنس چرم است. مرد نمکی دیگر مردی با سری بدون تن است. از مومیایی این مرد به جز سر سایر قسمت‌های بدنش زیر سنگ‌های بزرگ قرار گرفته و از بین رفته است. مرد نمکی دیگر مرد ساسانی است. جمجمه این مومیایی مربوط به دوره ساسانی است که یکی دیگر از معدن نمکی است. از لحاظ تاریخی موزه باستانشناسی و مردان نمکی یکی از مهمترین موزه های جهان به شمار می آیند. مردان نمکی موجود در این موزه به قدری با ارزش هستند که تاکنون قیمتی روی آنها گذاشته نشده است. مومیایی هایی که در این موزه وجود دارند بسیار حیرت انگیز و تماشایی هستند. دسترسی به موزه باستانشناسی و مردان نمکی در شهر زنجان بسیار راحت است. در حال حاضر به استثنای مومیایی نمکی شماره 1 که در موزه ملی نگهداری می شود، سایر اجساد و اشیای به دست آمده از معدن شهرآباد در موزه ذوالفقاری زنجان تحت نظارت کارشناسان مربوط نگهداری می شود. دوستان عزیز،
لطفاً نظرات خودتون رو در کامنت برامون بنویسید. ممنون از نگاهتون.